برای تعجیل در ظهور امام اسر علیه السلام صلوات. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من همزات الشياطين وأعوذ بالله أن يحضرون. إن الله هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله كما هو أهله. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. دعای سلامتی امام اسر علیه السلام را انشاءالله تمامی میخواهیم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات. عزاداران مظلوم کربلا، عاشقان ابا عبدالله الحسین علیه السلام، دزی چند شاو سلسله بیسی اسمو مکه و مدینه است و هدف ازی بیسی کی تاریخ از پیغمبر گرامی بیان مشنا امی است که مو خلاصه یک عشق درون از مو ایجاد شونه، یک هیجان پیدا شونه، یک طرب، یک احساس نسبت ده مکه و مدینه که امیتر علی علیه السلام در لحظات آخر خو من نهج البلاغه چند چیزا را گوشزد کده و چند چیزا را خلاصه در شدت موها را وصیت کده. یک از اونا نماز است که نماز را ترک نکنین و یک از اونا قرآن مجید است که امام علیه السلام می فرمایا ایتر نشونه که قرآن مجید در خانه شما امیتر کهنه شونه و خانده هیچ نشونه. یک از اونا خانه خدا هست، کعبه است، حج بیت الله است که امام علی علیه السلام می فرمایا ایتر نشونه که شما کی از خود استین، شما کی خلاصه در حج نزدیک استین. دیدین چطور امام زین العابدین علیه السلام وقت خود معرفی مونه می فرمایا انا ابن الزمزم، یعنی ما فرزند زمزم استم، ما فرزند مینا استم. یعنی اصل و قربی که کسی مثلا دزی خانه و دزی خانه خدا خصوصا پیدا کنه کسانی است که عشق علی را در دل داره. لہذا علی علیه السلام امیر می فرمایا من نهج البلاغه که ایتر نشونه شما خانه خدا را زیارت شی ترک کنین اما غیره جوخ در جوخ کسی شرکت کنه. کل آبادی آزرا مردم چی قنداری مردم است چی دیگه شیعیانی که من علمدار روड 1000 ٹاؤن است، یعنی تقریبا قریبی 10 لاکھ بگر.
هر چقدر دیگرا خب برحال تو دالاک بگر منیزی دالاک باید که است سالانه چند نفر حاجی باشه در خیال شما از منیز مردم ازمو کم از کم 1000 حاجی در هر سال باشه در هر قافله باشه ولی امسال کی زور خورزده بودن یعنی توتل که است 50 حاجی بودن از کویته کیوم صرف منی یک دنه قافله بودن و بعضیام که است دیگه از کراچی و غیره 1-4 نفر یا 5-6 نفر اونا بودن کی تعداد دشانی از این نیست که مثلا مو خانه خدا را خلاصه اونایی که کم هم استطاعت پیدا مونه بعضیا خیال مونه با خیلی ها از مردم از مو مستطیع است استطاعت را داره ولی باید بورد از این سفر و ایره خرج خیال نکنه یعنی کسی که درای خانه خدا خرج مونه در واقع اونو را بچت کده و چیزی که در قومی بچت اشته و بچت نیه و از گیرشی رفته یا او چیزی که فالتو خرج کرده در هر جای دیگه غیر از خلاصه کارهای خدایی اونو ناز گرشی خرج شده و خیال من یعنی اولی دگیر ما بچت ای زمین بچت قومی بچت است نه بچت یعنی حج است بچت یعنی عمره است بچت یعنی مکه است بچت یعنی کربلا است بچت یعنی مجالس امام حسین است شخصی برحال دقیق در ذهنم نی است ما یا نزدی یکی از بزرگا یا شاید که مولا علی علیه السلام است که ما یا قدیما مگه افسوس یک چیز خرج مونه مثلا صدقه میده یا نظر مونه مگه افسوس یعنی قص پیسه ما خرج شد امام علیه السلام مگه ای که تو در زیرا دادی درای خدا ای خرج نشد اینی بچت شده و چیزی که دگیر یستو است تو خیال منی بچت است اونو که است سرنوشت زو معلوم نی است خبر این دلیل چی است دلیل چی امروز شما بورین د عدالتا یک د فایلای که از مردمی از تمام مردم را بالکین ولی از مردم خودون خو یک دفع بالکنین اکثر که است کدام فایلا پرتا است بلی کدام موضوع زیاد پرده است زیاد کی جنگ و جدل است برای میراث است برای ارث پدری برای میراث پدری یک پدری که مثلا سالهای سال جمع کردن و خودشم که است درست نخوردن درست که است یعنی درست نخوردن مرادی است که برای از خود چیزی ذخیره نکرده و هر چیز ذخیره کرد برای اولادها ذخیره کرد و بعض اوقات بعضی آدما ایرنگه است مال جمع مونه اما ایمال بعد از خودش غیره مخره حتی دا اولادهایش هم نمیرسه که مثالای زیادی است یکی از بنده خدا چند مدت قبل خلاصه از دنیا رفتن یک آدما یا انسانایی که مثلا هیچ کس نداشت هیچ وارثی نزدیکی نداشتن انسانایی که خلاصه آمدن اونجا کم که است هوشیاری نشان دادن یعنی کل خلاصه مال ازور که است اونا تصاحب کردن پس آدم که است کوشش کنه یک شوقی نسبت ده حج نسبت ده مکه و نسبت ده مدینه مو بیس اسمو ده منی مکه بوده که مکه چی خبر است رسول گرامی مبعوث به رسالت شده آل 40 ساله شده وقتی که از غار حرا آماده سیده خانه حضرت خدیجه سلام الله علیها آماده و این تمام داستانی که من غار حرا پیش آماده مو به مو A to Z که است اینا را برای جناب خدیجه تذکره کرده و بعد از رسول الله دیگه عالی وظیفه شینی است که باید اسلام را پیلاو کنه باید که تمام انسانا را د دین حق که دعوت بده عالی رسول گرامی چی رنگ در دعوت میده مردم را رسول الله تا 3 سال بالکل خفیه دعوت میده هیچ کس خبر نیست یعنی اموتر که دیش او ذکر کردم جناب خدیجه تا خبر مشنه برای رسول الله ایمان میاره علی مرتضی خوب امونجی دایی جریان بوده دیگه که بگی علی علیه السلام اولنا شخص علی علیه السلام است از من زنها اولنا شخص حضرت خدیجه سلام الله علیها است و چهارمنا نفر که است جناب ابوذر غفاری هستند که برای دست رسول الله ایمان میارن خب رسول الله تا 3 سال را بالکل که است خفیه یعنی گاهی که است در خانه ارقم ابن ابی الارقم است گاهی در مختلف خانه ها است یک شاگرد تربیت مونه مثلا ابوذر تربیت کرده مثل خیلی از افرادی که خلاصه نامهایش بعضی هایش هستند بعضی هایش نیه ولی منیزی 3 سال هیچ وقت رسول الله
نه من مکه، نه من صفا، نه من مروه، در هیچ جایی که است رسول الله اعلان رسالتی از خود خور نمونه. 3 سال بالکل که است مخفیانه تبلیغ مونه و منیزی 3 سال که آدمایی که جور مونه یو آدم است که تا آخر قد رسول الله استاده است و تا آخر بعد از رسول الله قد علی مرتضی علیه السلام اینا استاده است، چون که اینا در لحظه بسیار سخت، در لحظه که بسیار که است، یعنی حتی اگر رسول الله اظهار مکد ممکن بود که در شهادت برسه قتل شونه. در اون لحظه افرادای یکا یکا جمع شدن و بنی زنا که است بازیای شگفتم مثل ابو ذر وری استن، مثل حمزه سید الشهدا وری استن. بعد 3 سال حکم پروردگار عالم است یا رسول الله و انذر عشیرتک الاقربین، یعنی از میخوای اعلان کنی 3 سال شد دیگه مخفیانه بس است، دیگه سر عام اعلان کنو. رسول خدا از تمام اول از منی رشته دارای خو که حدود 40 دنه مرد است، اینا را جمعونه خلاصه در یک خانه و اینا را که است ما میخوایم یک حقیقت را برای شما اعلان کنم. منیزی شما تصور کنین که خلاصه تمام امو سرشناس افراد از منی قریش هستند، سرشناس افراد از منی خلاصه اطرافیای رسول الله هستند. رسول گرامی اینجا یک دنه غذا تیار مونه، غذا مقدارش بسیار کم است. علی علیه السلام را مگه غذا تیار کو و این غذا را که است تمام از اینا رو بیدی. وقتی که تمام از اینا مخورد تمام از اینا فل سیر مشنه، هم غذا کم است و هم 40 نفر که است از این سیر مشنه و اونا تعجب مونه و بعضی ایش مسخره مونه، مثل ابو لهب در اینجی خلاصه از گردای گرفته قهقه میزنه خنده مونه. مگه توخ کو ای جادوگر، ما نمو گفتم ای جادوگر است، غذا یک قطره بوده اما که است 40 نفر ایر خورده تمامی سیر شده بازم غذا منده. خب اینا وقتی که بینگرنه یک عظمت است، یک کرامت است، ولی مثل ابو لهب وری آدم ها هستند که خلاصه اینجی مسخره مونه. دمی جای رسول الله اعلان مونه مگه ما مبعوث به رسالت شدم، از جانب خدا آخرین پیغمبر ما هستم و هر پیغمبر از خود وصی و جانشین داره. ما میخوایم از منی از شما یک نفر جانشینی از ما باشه، ولی از ما باشه و منی زینا تمام که است یک نفرم دستقبال نمونه. علی علیه السلام کی عمر شیال چند ساله شده؟ 13 ساله شده دیگه. علی علیه السلام 10 ساله بود در غار حرا، 3 سال مخفیانه اسلام خلاصه که است تبلیغ شده. بعد 3 سال خلاصه اینی دعوت ذوالعشیره پیش آمده که علی علیه السلام 13 ساله یا 14 ساله است. علی علیه السلام یک مرتبه دستقبال مونه، رسول گرامی باز طرفی مجمع توخ مونه و دوباره امی سوال را مونه آیا از منی شما کسی است که وصی از ما باشه، جانشینی از ما باشه؟ دوباره علی علیه السلام دست قربال مونه و 3 بار بازم علی علیه السلام دست قربال مونه. رسول خدا امیر میفرماید که از این لحظه بعد علی ولی از ما است، علی جانشین و وصی از ما است، علی برادر و خلیفه از ما است و برای تمام از شما واجب است که بعد از ما از علی علیه السلام اطاعت کنین. وقتی جمله ها رو مگه خیلی ها چون که انداز رسول الله، انداز بیان رسول الله اینقدر شیرینه مگر یک آدم بسیار ذلیل باشه، بسیار منافق باشه خلاصه او آدم قبول نکنه. بازم که است ابو لهب چی کار مونه خلاصه گلالوت مونه، یعنی که است ماحول را خطول مونه، ماحول را گڑبڑ مونه. دوباره که است خلاصه قهقه میزنه و جناب ابو طالب را مگه که از این بعد سرپرست از تو علی است، تو از این بعد از علی کی بچه تو است، عمر شرطو کو تو باید که است از او که است اطاعت کنی. خب این دویمنه جای است که حرف از ولایت علی شده، حرف از وصی بودن علی مرتضی شده. اول نه جای شما غار حرا بود که در اونجا تنها علی مرتضی و رسول الله است و دویمنه جایش امی جای است که دعوت ذوالعشیره، عشیره یعنی خاندان یعنی رشته دار، اینا رو کوی کده و رسول گرامی در زنا که است مثلا اسلام رسنده. آل سوال است که چرا رسول الله اول رشته دارای خود جمع مونه، اول منی زنا اعلان مونه. خب مختلف تجزیه و تحلیل دربارش است که یکی از اونا اینی است که اگر خود قوم انسان،
اگر قبیله انسان پشت سر یگو کس استاده بود، پشت سر رهبر قوم خود تمامی از اینا استاده بودن، او تیم او رهبر مضبوط است. اگر خود قوم سات نده، اگر خود قوم او را چپلاق بزنه، اگر خود قوم او را چپلی بزنه، اگر خود قوم که است گبای زور گوش نکنه، او بیچاره دو پیسه حیثیت نداره. اما به شرطها و شروطها خودش حیثیت ذاتی داشته باشه، ضمیر داشته باشه. خب اینجا رسول الله منع زنا اعلان کرده و منع زنا یکی از کسانی که از شروع قد رسول الله است حضرت ابو طالب است. یک از کسانی که از شروع قد حضرت علی قد حضرت رسول گرامی است حضرت حمزه سید الشهدا است. خب بعد از و اطرافی خیلی منیزی 3 سال رسول الله صحابی خاص را جمع کرده و رسول خدا مایا بعد از واقعه گذشته برای کوی صفا انشالله اونایی که زیارت رفتن خلاصه صفا را دیدن. برای کوی صفا مگه مستحب است که آدم وقتی که از صفا میخواه بور طرف مروه برای کوی صفا بشنه. وقت خو آدم زیاد داره ده حج، 1 گنته، نیم گنته، 20 منٹ، هر چقدر توان و حوصله داره صرف بشنه. یعنی مگه شیشتوش قدر ثواب داره، این قدر ثواب داره که در نتیجه مگه گرد فقیری بر سر انسان نمیشنه. یعنی آدم دیگه در زندگی خوب فقیر نموشه. یعنی صرف شیشتن برای کوی صفا. خب دزی کوی صفا آلی یک ریزه جای اشیمنده، فقط یک علامت اشیمنده. رسول گرامی برای کوی صفا مورا اونجی داد میزنه یا صباحا. یعنی وقتی که من عرب مگفته یا صباحا این خطره کی گنچی بوده. یعنی مثل که فرض کن فوتگی وقتی که از مسجد اعلان مشنه در شروعش آیه استرجاع را میخانه، امیر انا لله را میخانه و او زمانم خلاصه برای یک از که خاص پیغام برسن له از تمام اول کلمه یا صباحا مگفتن. وقتی که کلمه رو مگه تمام جمع مشنکی بای یگو خاص گبسته جنگ شده دوباره که است شاید ابرهه وری آدم حمله کده باشه، اینا را جمع مونه تمامی رسول خدا اینجا سخنرانی مونه و رسول خدا مگه هر کس که است هر کلانی قوم برای قوم خو خلاصه یک خوبیایی میاره، برای قوم خو یک آسانیایی پیدا مونه. اما مگه ما برای شما بهشت را آوردم، ما برای شما دنیای پاکیزه را آوردم، ما برای شما پیغامی آوردم که شما شراب نوشی نکنین، شما قماربازی نکنین، شما طرف زنا نرین، شما کسی بیگناه انسانا را قتل عام نکنین. این تمام پیغامات را رسول گرامی مگه و این چی کسی امی جمله را مگه رسول الله که ما مبعوث به رسالت شدم، ما از جانب الله واحد و احد و صمد ما رسول استم و آخری نبی ما استم و برای شما فرض است که از ما اطاعت کنین و با این بردستی از ما بیعت کنین. خب این جمع که اونایی که دل صاف آدم هستن شما توخین اکثر من این معاشره چون که ما قد معاشره وقتی که روی دروی هستین شما دیگر رنگ روی دروی هستین، ما دیگر رنگ روی دروی هستین. من معاشره که منگرنی مختلف افرادایا، اکثر افرادا چی است؟ انسانای پاکیزه، انسانای دل صاف. من سینا یک آدما پیدا مشنه که ده هر چیز کار داره، رفتوی تو کار داره، در شیشتوی تو کار داره. اگر بخوای مثلا مجلس بخوانی بازم گپ میزنه، نه خانی بازم گپ میزنه، در نماز زود بایی باز گپ میزنه، دیر بایی باز گپ میزنه، باز یا عادت داره. خب امیتر در او زمان در هر دوری تر انسان هسته. خب منی زنا چی است؟ منی زو جم باز اینجی که است ابو لهب بال مشنه، ابو لهب بال مشنه بازم مسخره من رسول الله را. او مردم ای جادوگره، او مردم ای من قوم شما نفاق انداخته، او مردم ای مثلا کسی اگر امروزی افرادایش باشه چی مگه او مردم ای ایجنت فلان ملک است. برحال اینزی جملات کسی مگه و خیلی ها را نه بازی ها را کسی از کنار رسول الله دور مونه. و بعد از او که اسم میتینگای مشرکین شروع مشنه. این مشرکین منی خو خلاصه مختلف میتینگا داره که چی رنگ قد از آدم مو مقابله کنی، چی رنگ قد رسول الله مقابله کنی. خب آهسته آهسته هم زن هم مرد کسه طرف رسول الله آیا، ولی مشرکین بسیار پاورفول است نسبت در رسول الله. رسول الله از 3 نفر در 5 از 5 در 15 از 15 در زیاد در 70 رسیده باشه، در 100 رسیده باشه، ولی مشرکین هزاران نفر هستند. خب رسول گرامی دزی انداز کسه اعلان مونه
هم برای خلاصه 3 سال مخفیانه و از بعد که برای رشته دارا و از بعد من عوام و تا 2 سال دیگه در مکه است که یعنی 13 سال بعثت مشنه. بعثت فقط 13 سال است و بعد از او که وقتی که رسول الله مکه را اله در طرف مدینه نمایه، از این لحظه بعد که سال هجری شروع مشنه که امروز ما چی میگی هجری قمری که 1400 چند است؟ 1444 ठीक है 1444 است. خب رسول گرامی دزی انداز اسلام را پیش مونه و بعد از اینکه میتینگای مشرکین شروع مشنه و اینا که تمام منیزی 10 سال زور خورمیزنه که رسول خدا یعنی دزمو کار نگره، یعنی د عقیده ازمو کار نگره، مور آزاد دیده. بعضی آدم امروز چی تبلیغ مونه؟ او روز خدا هدایت کنه یک از کسایی که لباس مو پشه، لباس امامه مثلا امی لباس که موگی امامه ابا قبا خلاصه اماده بود مور مگه که چرا د عقیده شخصی کس کار میگرین شما بیل آر کس آر رنگ بود شما حق ندارین بله منبر بگین. مثلا فرض کن یک آدم مایا منی علمدار روت خلاصه بغیر لباس مایا و آواز میدم میرا جسم میری مرزی، مگه هیچ کس حق نداره و عقیده شخصیش است. یک آدم شراب مخوره عقیده شخصیش است، بابا ایتر نیست، عقیده شخصی نیست. فضای اسلامیه، ملک اسلامی است، نظام اسلامی است، آیین پاکستان، بنیاد پاکستان، منشور پاکستان بر اساس اسلام است. اسلامی جمهوری پاکستان من پاکستان مسلمانان را آزادی حاصل است که مکمل طور پر بر اساس آیین از خود کن، چی مسلمان شیعه باشه چی سنی باشه تمامی شکست، تمام او مراسم دینی که داره من زو آزاد است و نه آیین پاکستان روک منه نه قانون پاکستان کس روک منه. ها من پاکستان ای جرم است که گو کس که خلاصه آواز بیده که میرا جسم میری مرزی و کس بالکل لوش در روڑا را بوره، ای خلاف نظام پاکستان است، ای توهین پرچم پاکستان است. اگر پاکستان دبازی جایا مثلا چون که FATF را ساین کده و خیلی چیزا را که است خلاصه مجبور است از خاطر IMF که پاکستان انجام بیده، خب ای بغیرتی بازی است افرادایی است که او نظام دادیش چی است ولی اصلی تر نی است. خب این غلط گپ است که هر کس را مثلا تو بیلو سر عام که است خلاصه خیلی چیزا که ذکر شی اونا کردن ما بر منبر ذکر شی نمونم. یک صلوات بخوانیم بر محمد. خلاصه اینا میتینگایش شروع مشنم که باید رسول الله در شراب خانی ازمو کار نگره، باید در بودخانی ازمو کار نگره. اینا 3 مرتبه دزی طولی 10 سال 3 مرتبه نزد حضرت ابو طالب مایا، یعنی تمامیش یک خلاصه گرین جرگه جور کده و از حضرت ابو طالب اینا ترسم مخره، احترامم مونه ترسم مخره. مایا جناب ابو طالب را مگه تو یک مرتبه ایتر پیشنهاد میده که تو دیس خوره ازی بال کن، یعنی چون رسول الله زیر حمایت حضرت ابو طالب است امزو خاطر اونا هیچ کار نمیتنه، تو دیس خوره ازی بال کن. ابو طالب چی میخوای موتور بیدی؟ هر چی مال دنیا میخوای موتور بیدی، هر چی قدر کنیز میخوای موتور بهترین کنیز ار میدی، ریاست میخوای تو ریاست را میدی، هر چیزی که میخوای یا ابو طالب فقط تو رسول الله را تنها الکو بس مو میدانی رسول الله اما تو کلانی اسمو استی. جناب ابو طالب مگه ما لحظه برای آنی برای یک سکند کسه دیس خوره از برادرزاده از خود خوب بال نمونم تا ما زنده استم اهدی از ما امیسته که ما از رسول الله دفاع منم. خب یا اول دفعه است، دویم دفعه که ما رسول الله کنار ابو طالب ششته و این چی ما امی پیشنهادار خودی رسول الله را میده، مگه ای جوانی خلاصه عرب تو چی میخوایی؟ ریاست میخوایی؟ پیسه میخوایی؟ چی دکار تو است؟ یعنی تمام فیسیلیتیز دنیا را مور میدی، مشمور میدی، فقط که است دزی کار نگرده، کارای از مو کار نگر، تو را چی کار ده کلچری از مو؟ هر کار کی کدی. اما رسول گرامی چی مگه مشهور جملهش است؟ اگر برای یک دیست از ما چاند را بیلین، برای دیگه دیست از ما سورج را بیلین، بازم که ما از این عقیده خود دست بردار نیستم.
این کدام دنیاوی منصب نیست، منصب الهی است، از جانب خداوند عالم ما مامور استم و بازم که ما شما را که امی نصیحت را منم، امی وصیت را منم که شما هم که بتای خود را میده کرده، این عقیده بت پرستی را ترک کرده، طرف خدای وحده لا شریک باین. وقتی که میگرن رسول الله ایتر مصمم است، اینا مایوس میشنن و سیمنه بار وقتی که ما دیسکشن کنه، بس آخر که جناب ابو طالب قار شمایه مگه شما هیچ کار نمیتنین، بس اینا مگه یا ابو طالب خلاصه گپ ازمور گوش نکدی، از این بات که مو خلاف رسول الله دل مستحر رنگ کی اکشن کدی. از این بات که اینا مایا که امی آخری چند سال که 3 سال دشیاب ابی طالب ممنه و بعد از او که خیلی از کارهایی که خلاف رسول الله اینا انجام داده و در هر وقت اینا تا که منگرینیده که تا که میدیده حضرت حمزه از شهر مکه بیرون است، اینا رسول الله را دوکاری مکدن، اینا خلاف رسول الله خلاصه یگو کار مکدن. یک روز رسول گرامی است درو طواف مونه که ابو جهل روی دروی مشنه، ابو جهل تا که دل چی مشنه رسول الله را دو میزنه، اقدر توهین مونه، اقدر رسول گرامی طواف خمونه، ذکر خمونه، ایش لیفتش نمیده. امیتر در خانه خمایه بیگاتیم وقتی که حضرت حمزه مایه، حضرت حمزه یعنی یک شکاری است، بسیار یک جنگجو آدم است. حضرت حمزه این دستور شی بوده وقتی که هر جای مرفته از مکه بیرون چی برای شکار واپس که میماده اول طواف مکده. این در دوران طواف است که یکی از زنها مایه نزد حضرت حمزه، این دیل از زیاد سوخته بود بله رسول الله. حضرت حمزه رو مگه امروز ابو جهل بسیار کسه رسول خدا را توهین کردن، بسیار حرفای بد زدن. حضرت حمزه تا میشنوه خلاصه حضرت حمزه یکی از کسانی جلال چی اگر بخوای تشبیه کنی شبیه عباس علمدار بوده. حضرت حمزه می کمان خورمی گرامای توخنه ابو جهل منی دمو میچینگی سران خلاصه مشرکین ششته ده اغلبه دایرکت دبلی شما را امی کمان گرفته کش منه از سر زو ابو جهل خون جاری مشنه. وقتی که خون جاری مشنه ابو جهل گسته شرمنده مشنه و نمیله دیگه کس بلی حضرت حمزه حمله کنه. ابو جهل مگه ما امروز واقعا گسته در حق رسول الله زیادتی کدوم حقی از ما بود که حمزه مرا زده. اصل ای است که گفتم از حضرت حمزه اینا واقعا وحشت داشتن، ترس داشتن. یا یک دفعه ابن ابی معیط است که مثلا اشکمبه گوسفند را میلگیش را بر سر رسول الله اندسنه و امامه رسول الله را در حال طواف میگره واسمونه در گردن رسول الله انداخته، رسول خدا را خلاصه کش مونه کشلی مونه، اما رسول خدا حرف نمیزنه، رسول خدا هیچ گپ نمیزنه، چون که رسول خدا هدفش چی است؟ تبلیغ است، یعنی دین را قرار پیش ببره، قراره که درون خود مردم یک احساس پیدا شونه، خود مردم یک اکشن کنه بالاخره. اما بازم که است وقتی که بیگاتیم حضرت حمزه شکار مایا که است نقل منه یا حمزه امروز اینی کار شده. حمزه مور سیده برای خانهش از خانهش بدر من از جاغشی میاره در کنار خانه خدا و نموتر که است در گردن چی رسی انداخته برای سرش میلگی گوسفند را انداخته و ایر که است کشلی مونه. در این سی رنگ جناب رسول الله اسلام را خلاصه پیش آورده، مثل او پیرزنی که هر روز رسول الله تیر مشنه ای کچره خانه خورمندزه، رسول رحمت رسول مغفرت است. خبر چی مشنه بعض اوقات مو حوصله از مو انسانای قدر سر مزنه که اگر فرض کو در ایام مجلس یگو کس اینجیر نمگم هر محله هر گلیر مگم یگو کس گاڑی خورد دادانی خانه مو استاده کد مثل زیکی مور قتل کده، یگو قتل انجام شده، آگ بگوله مشنه پولیس فون مونه یا موترسایکل خو استاده کنه. بابا رسول خدا رویشی چی رنگ است؟ رسول گرامی تیر مشنه او پیرزن گسته کچیره خورمندزنه، یک روز دو روز سه روز یک روز رسول الله تیر شده او پیرزن کچیره نندخته. رسول خدا پریشان است که امروز چی شد؟ مورد عیادت از پیرزن و از پیرزن سوال مونه که چرا امروز تو کچیره نندختی؟ نکنه که است خدا نخواسته ناجوری. مگه یا رسول الله ما ناجورم، گریه مونه شرمنده مشنه. امون جی خلاصه گست اسلام میاره، تو اسلام اینی باریکیا را داره، چون که منی ازمو باریکیا نیسته، چون که منی ازمو گست او تمام گرد سی مسلمانی نیسته، از خاطر ازمو وری آدما گست بعض اوقات
بعضیا که است دین را امام ازموره و اسلام ازموره خلاصه بدو برا مگه برا بلا مگه. خب دزی اندازه رسول رحمت آماده خلاصه دین را اعلان کرده. من سپاهی های رسول الله اونایی که برایش ظلم شده، من از اونها یکشی جناب ابوذر غفاری است. ابوذر غفاری از منطقه غفار است، از قبیله غفار است، نزدیک مدینه است. ابوذر غفاری تا دیده خلاصه عاشق رسول الله شده و آماده اسلام آورده. جزی کسانی است که والسابقون السابقون اولئک المقربون، که اینا جز سابقین است و سابقین اصلی که والسابقون شان نزول چی خود علی مرتضی علیه السلام است. ای رسول خدا ابوذر را مگه برو در من علاقه خو تبلیغ کنو. ابوذر مگه یا رسول الله ای آیتا بسیار شیرین است، می خواهیم امزی آیتا یک چندانه در حال طواف ای مشرکین را سناو کنم. رسول خدا مگه خب مرضی تو دیگه، می خواهی یک دنه کار کنی خلاصه قربانی می خواهی دیگه. بس ای ابوذر مایه در اینجی خلاصه بسم الله الرحمن الرحیم آیتا را می خوانه، مختلف آیتا را جناب ابوذر اینجی تلاوت مونه، تا ای تلاوت مونه مشرکین بلی سر زیامله مونه. مثل جناب ابوذر را خلاصه دین مونه، یعنی دان خون خلاصه سر و صورت چی پور از خون است و قریب است که قتل کنه جناب ابوذر را. کی مانع مشنه؟ جناب عباس مایه. عباس اموی پیغمبر است. عباس مایه رای زنا را روک مونه و این جمله را مشرکین مگه اگر شما یک جوان غفار را غفاری را اگر شما قتل کردین رای تجارت از مو از منطقه قبیله غفار است دیگه مو تجارت نمیتنی، اینا کسته در اونجی بدله خور میگره. لحاظا در اینجی جان حضرت ابوذر غفاری بچاو مشنه و ابوذر غفاری مورد در علاقه خو البته 2 دفعه تب مخره، خوب از دل خو تب مخره، ولی کسی از بس کی عشق رسول الله را داره، از بس کی عشق تبلیغ داره، 1-2 دفعه درست ای تب خورده، اما مردم سوال نه چرا تب خورده؟ مگه بخاطری که آیات از قرآن مجید رسول او کده. مگه او آیات چی بوده؟ اونایی که درون چه طهارت است اونا امزی حرفای ابوذر ایمان میاره. جناب ابوذر مور سالهای سال کارمونه منی قبیله خو و کل قبیله خو را گیسه مسلمان مونه. وقتی که رسول الله در مدینه مضبوط مشنه جناب ابوذر در مدینه مایه و در جنگا خود خور میرسن نه. و او تیم که وقتی ابوذر در مدینه رسیده، یعنی بعد از هجرت رسول الله رسیده، جناب ابوذر هم رسیده. ابوذر او شخص است که تا آخر استاده است. جناب ابوذر یک روز گفتم قد علی علیه السلام استاده است، البته اصل آیت چی متاسفانه در ذهنم نیست. یک روز در زمان خلیفه سوم است، یک دنه واور ایناز من قرآن مجید جای بجای مونه که او منیزی که شاید کسرشان علی مرتضی تعریف یگوی دیگه مو شده. جناب ابوذر غفاری شمشیر بدر من دربار مایا تا که واور در سر جایش نیشتین این شمشیر در زمین نمایا و هر کس که در رای از محمد خلاصه قلو قم مشنه بالاخره واور در سر جایش میله. اقدر تنگ مونه در زمان مثلا گسته ریاست عزیب اندی خدا اقدر ای ریاست را خلاصه نچاو مونه، اقدر تنگ مونه که آخر گسته خلیفه سوم دستور میده که ابوذر را از من مدینه بدر کنه و ابوذر را کسته تبعید مونه، مگه کس حق نداره که ابوذر را هم تبعید مونه هم تحریم مونه. کس حق نداره که قد ابوذر خلاصه کسته ابوذر را مثلا قد چی بوره و بدرقه کنه. اما علی مرتضی علیه السلام خود چی مایا قد ابوذر خود حافظی مونه و ابوذر را بسیار تا یک راه دور میرسنه و ابوذر مایا دمو ربزه به تنهایی منج زندگی مونه تا آخری عمر. که خیلی ها وقتی که از صحابه مثلا مثل خیلی از صحابه ها در زمان خلیفه دوم و بالخصوص در خلیفه سوم خیلی از صحابه ها یعنی عرب پتی شدن، مالهای بسیار زیاد داشتن، سونا و چاندی از حد زیادی داشتن چون که فتوحات بسیار زیاد شده بودن، مثلا قصه طلحه، مثل زبیر، مثل خیلی از دیگه افرادای دیگه از صحابه رسول الله بسیار امیر شده بودن. یکی از روزا گذر زینا وقتی که از پیش ابوذر مشنمای توغ من ابوذر یک جنپڑی داره، یک دانه کسه
خلاصه چارپای لاغار داره و خود چی است هیچ چیزی نداره، هیچ چیز نداره. بلیش خنده مونه میگه ابو ذر عشق علی تو را چی داده؟ کاش تو اول از علی دیس خوبال مکدی، امروز مور توخ ای بینگ بیلنس توخ، ای گاڑی رو توخ، ای خلاصه ای قدر هرچی مال دنیا کی داره دروخ ابو ذر میکشنده. ابو ذر خنده مونه خبری چی دارم ما؟ مگه ما عشق علی دارم. مگه کسی که عشق علی داره کل عالم را داره. مگه بیچاره و آدم است که عشق علی نداشته باشه. ما خو برای شما افسوس مونم که این زرق و برق دنیا را دارین اما علی را ندارین. شما بیچاره هستین. این ابو ذر غفاری است. یکی دیگه از اشخاصی است در نام عبدالله ابن مسعود. این از صحابه خاصی رسول الله است. عبدالله ابن مسعود میگه حیف است که ما این کلمه را یاد گرفتم اما مشرکین یاد ندم. این اما خلاصه منی خانه خدا اینجا استاده مشنه در حال طواف مشرکین را اولی توجه مونه تمام که جمع مشنه مشرکین را منیش اعلان مونه اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم. یک دفعه دو دفعه گفته مورا بازم بلیزیم مشرکین حمله مونه خلاصه ایرم گسته لهو لحان مونه. و شخصی دیگه است که زیاد تارچر شده داستانش را خدمت شما ذکر کردم. عمار یاسر است. عمار یاسر نوجوان اسلام آورده. پدرشی یاسر مادرشی سمیه عرصهشی مسلمان شده ولی مشرکین چونکه از بنی هاشم ترس مخوره چونکه از ابو طالب از حضرت حمزه ترس مخوره در رسول الله کار گرفته نمیتونه. اما پدر و مادر عمار چی است؟ اینا از خاندان فقیر هستند یعنی غلام مشرکین هستند. لہذا ابو جهل بسیار تارچر مونه. این قدر تارچر مونه که مثلا در زمینی که سوزان است در ریگستان اینا را خلاصه خو میده پدر عمار یاسر را و خود عمار یاسر را و این قدر تازیانه میزنه این قدر شکنجه مونه که امزی شکنجه از تمام اول کی در شهادت میرسه؟ پدر عمار یاسر میرسه در شهادت. وقتی که مادر شمای اشکال مونه یعنی خلاصه میخوای حمله کنه و این آدم گسته شمشیر بدر مونه و مادر حضرت عمار را گسته اورم در شهادت میرسنه. که داستانشی خدمت شما گفتم که بعد 1400 سال یعنی جنازه سمیه و یاسر بالکل صحیح و سالم ملاو مشنه که او را میارن در کجا دفن مونن؟ در جنت المعلا که داستانشی مفصل خدمت شما دیشب عرض کردم. خب اینا و خود عمار بسیار تارچر مشنه بسیار گست اینا تا حد زیاد بالاخره اینا استقامت مونه. چند بار کست خود عمار یاسر تا سرحد مرگ کست تب مخوره یعنی قدر تازیانه ولی استقامت مونه. خداوند عالم من قرآن چی مگه؟ برای کسانی که فاما الذین قالوا ربنا الله ثم استقاموا یعنی کسانی که مگه الله ازمو رب ازمو الله وحده لا شریک است و بریزی استادگی مونه تتنزل علیهم الملائکه یعنی ملائکه برای ازینا نازل مشنه یعنی امداد غیبی خداوند عالم قد ازینا است که ان لا تحزنوا ولا تخافوا نه اینا حزن داره نه اینا کس از دشمن خوفی دارن و در نتیجه چی است؟ برای از اینا که است بشارت بهشت است. شما توخ کنین عمار یاسر را کل زندگیشی عمار یاسر هم از کسانی است که روز اول اماده گواهی بر ولادت بر مثلا ولایت دادن گواهی بر رسالت رسول الله داده اما تا آخر استاده است. عمار تا کجا استاده است؟ تا جای استاده است که رسول خدا درباره عمار چی میگه؟ ای عمار یاسر خوشا به حالی است تو یک روز در شهادت میرسی تو در جبهه حق استی و فرقه باغیه تو را در شهادت میرسن. که در جنگ صفین عمار چی است؟ از یاران علی مرتضی علیه السلام است. عمار را چی کسی در شهادت میرسن؟ معاویه ابن ابی سفیان. پس کسته یعنی ترجمه رسول الله امی دو جمله است که خدمت شما گفتم. یعنی اونایی که از روز اول استادگی بودن در دل چی ذره برابر کوچ نبودن تا آخر کسته اونا استادگی کردن. شخصی دیگه است
بلال حبشی. بلال حبشی یعنی از تمام زیاد که تارچه بسیار سخت دم هم بوده، سخت جان هم بوده. یه که خو میداده در زمین، خلاصه دستایش رو بسته میکرده برای گرم ره و برای سینهش سنگ کلان میشته و مثلا گسته بعض اوقات اینقدر چند روز منجب بوده. ورقه بن نوفل مگه ما از بس که دیدم اموی جناب خدیجه، ورقه بن نوفل مگه ما از بس که ظلم بر بلال را دیدم قد خود خو اهد کدم، گفتم اگر امزی تارچر گسه بلال در شهادت برسه ما گسه قبر بلال را مزار تیار مونم و هر روز زیارت مونم کی قدری پخته است در عقیده خو. ارچی که بلال را گفت مثلا لات را خدای خوب بگی، عزات را خدای خوب بگی، منات را خدای خوب بگی، بلال خالی نعره میزد احد احد احد. حتی از بس که مثلا آو نمیداد دسو گرمی آواز شم بر نموشد ولی کلمه احد را کسه تکرار کرده مرافته. و بلال کسه غلامی کی است؟ امیه بن خلف است و این امیه او بنی امیه والا این دیگه امیه است، اما از کسانی است که دشمنی رسول الله است. در جنگ بدر بچه امیه کشته مشنه، خود امیه دستگیر مشنه، خود امیه خلاصه گرفتار مشنه و تمام کسا رسول الله مشوره مونه. شما توخ کنین رسول گرامی اگرچه کسا یعنی عقل کل است، انسان کامل است، ولی باوجود چی قدزی حیبت و قدزی تنتنه آخری پیغمبر است، صاحب شریعت است، صاحب قرآن است رسول گرامی، یعنی تمام صفات الهی من وجود نبی اقدس اسمو جمع است، ولی باوجود چی رسول الله مشوره مونه. حتی دمزی مثلا کسا جنگ بدر پیرا یک لبه مشنه یک مشوره میده، جوانا مثلا پیرا مگه یا رسول الله من مدینه باشی، از من مدینه مو کسته دفاعی انداز داشته باشی، اونا حمله کنه مو دفاعی انداز. جوانا مگه یا رسول الله بوری دا میدان اونار دا میدان گیر کنی. رسول خدا کسته حرف جوانا رو گوش میده. پیرا رو مگه اگرچه شما با تجربه استین اما او جوش و جذبه که جوانا داره امروز ای جوش و جذبه جوانا دارد مخره. برحال رسول خدا در هر چیز حتی قد افراد مشوره مونه. برای کشتن از امیه ما قد مختلف افرادا مشوره مونه که اکثر نفرات چی مگه ایر آزاد کو یا رسول الله شاید ایمان بیاره، اما بلال حبشی چی مگه یا رسول الله ایر قتل کنو. لہذا گبی بلال حبشی گوش مشنه یا رسول الله ای سختترین دشمن اسلام است، ای کسی است که نه خود چی اسلام آورده و خیلی از دیگر افرادار ای از راه اسلام دور کده. بلال حبشی زنده ممنه زنده داستانای زیاد داره، بورین مطالعه کنین، بورین کتابا را پیدا کنین که بعضی از جملات چی خلاصه است به خاطر خیلی چیزا قابل ذکر نی است. بلال تا آخر عمر مؤذن رسول الله بود. بعد از رسول الله وقتی که خانه را آتش زدن دیگه بلال آذان نداد، دیگه بلال کنار رفتن، هرچی بلال رو گفتن که بیا آذان بدی تو مؤذنی رسول الله بودی، خلاصه تو یک رسمی حیثیت پیدا مونی. مگه درست ما مؤذن استم اما برای هر کس خو ما آذان نمیدم، از هر خلاصه استیج خو ما آذان نمیدم، ما هم خاص خود خو استیتس دارم، ما هم خاص خود خو بالاخره یک شخصیت دارم. شخصیتی از ما قد چی عجین شده، شخصیتی از ما قد عشق علی مرتضی عجین شده. کسی که مخالف علی مرتضی است بلال مخالف از او است، کسی که دشمن علی مرتضی است بلال دشمن از او است. برحال اینا یعنی دزی صورت کسه اسلام پیش آمده و رسول خدا دزی اندازه کسه اسلام را دمانه زی 10 سال من مشرکین مکه تبلیغ مونه، اما کسا تارچر ازول ابا برای افرادایی که غریب است بی بضاعت است از طرف مشرکین خیلی ها رو اونا کسا قتل عام مونه، خیلی ها فرار مونه از من مکه، مسلمان مشنه فرار مونه جاهای دیگر رفتن و یک گروهی رفتن مثلا کسا ده حبشه که داستان چی باشه گو وقت دیگر کسا بیان مونیم. از خدا دعا مونیم که پاک پروردگار عالم تمامی ازمور زیارت مکه و مدینه نصیب کنه. میخوایم یک دنه داستان بگی، هر چیزی بگین، احکام بگی، هر چیز عمره مفرده را بیان کنم که عمره مفرده چی رنگ مشنه فرض کنین. فعلا اعمال حج را نه، فقط عمره مفرده را خدمتشون بیان منم و بعد امزی انشاءالله
هر کسی کی خلاصه آرزوی عمره داره، آرزوی حج داره، انشاءالله متوسل مشنیم امشب قد علی اصغر امام حسین علیه السلام یک صلوات بخوانین بر محمد و آل بیت. فرض منی تمامیمو در مکه استی و امشب تمامیمو خلاصه در مکه استی، قرار بوری عمره مفرده انجام بدی، اعمال حج را انجام دادی، سرارت راشدی قربانی را انجام دادی، آل طرف هوتلا منی مکه آماده و تمامی از مو قرار است بوری امشب کجا عمره مفرده انجام بدی. چیکار مشنی؟ تمامی از منی هوتل بدر مشنی و تمامی خوشحال است. خلاصه اونجی شرط ای است که وقتی که باید تو احرام بسته کنی بوری از یک جاهایی که انتری مکه است که نه او جاها را مگه میقات، یعنی انتری مکه است که از او جایی که است آدم باید محرم میشونه. یکی از اونا که بسیار نزدیک است کجا است؟ مسجد تنعیم است. یک صلوات گفته کم پیش بشنیم. انشاءالله دا غور گوش کنین و تمامیمو نیت کنی که یعنی چه مو تمامیمو خلاصه دا مکه استه و قد از این جمله‌ای که ما مگم شما دا تصور مکه بورین. قرار تمامیمو امشب که است عمره مفرده انجام بدی. عمره مفرده اینی رنگ استه که باید بوری دا مزوم میقات امونجی احرام را بوبشی، لیکن این کار سخت است که مو بوری اونجی احرام را بوبشی. چی کار منی خودی هوتل احرام را موبشی و احرام پوشیده موری در میقات موری که اونجی مسجد تنعیم است یا نامشی که مروزه مگن مسجد عایشه است. هم مسجد تنعیم مگه هم مسجد عایشه. خلاصه تمامی مو برای بسا برای گاڑیاں سوار شده طرف مسجد تنعیم موری. آل اونجی که رسیده قرار احرام را بسته کنی، احرام را پوشیده یک لونگ است، خلاصه یک دنه چادر کی برای بازوی خو مو بازوی خورلوج نمیلی مثل دیگران. خب اونجی نیت مونی یعنی احرام خور از هتل پوشیده قرار بود اونجی بو پشی نه اونجی سخت بود لحاظه بس کالای کجامو کدی بس اونجی که است چیکار مونی مثلا احرام الکا تکان میدی که اینجی قد کمر بند بسته کده نیت مونی احرام میبدم از عمره مفرده قربتا الی الله یا واجب قربتا الی الله. این نیت کدی احرام بسته کدی آلی نیت کدی از او بعد که است تمامی مو چی مگی تلبیه مگی. تلبیه یعنی چی؟ لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک. خلاصه تلبیه گفته موری تا کجا؟ تا خود خانه خدا. یعنی اسے کار را انجام دادی، احرام پوشیدی، نیت کدی، احرام پوشیدی و تلبیه گفتی. وقتی که تلبیه گفتی آلی 25 چیز حدود 25 چیز برای ازمو حرام است دیگه. اگر دروغ گفتی کفاره داره، اگر مثلا خودنمایی کدی کفاره داره، اگر احساس برتری کدی کفاره داره، اگر داو زدی کفاره داره، اگر دا آینه توخ کدی کفاره. 25 چیز است. خب این 25 چیز علی از این لحظه برای اسمو حرام شده. دوباره امادی اما شاو تیم است، روز تیم آدم مثلا او چیزی که برای سر آدم سایبان متحرک باشه مثل گاڑی مثل چتری زیر زنا اگر بوری کفاره مشنه برای آدم. بیگاه تیم است بعد از نماز مغرب تمامی مو بدر شده اینی تیم است فرض کن و تمامی مو احرام پوشیده آل مای کجا؟ در خانه خدا. الله اکبر. مای در خانه خدا پیدل پیدل مای از مختلف راها و انتر مشنی روی داری مو چی است؟ کعبه است، خانه خدا است و موری اولنا نقطه ای که آغاز است از گوشه ای که خلاصه چی است؟ یعنی حجر اسود است، حجر اسود است. امزی گوشه انتری طواف است. ما خانه خدا را طواف مونی و اول بیش مقام خانه خدای مقام ابراهیم است و مو باید از مقام از اندرون مقام ابراهیم این خانه خدای این مقام ابراهیم از درون از باید که سمو طواف کنی. یعنی یک طواف انجام میدی، یک طواف آف چکر رموگه
وقتی دمزو انتری ساده شدی نیت منی طواف انجام میدم. اگر عمره مفرده از خود تو بود مگی برای از خود خو مثلا کسته عمره مفرده طواف عمره مفرده انجام میدم برای از خود خو قربتا الی الله. اگر برای پدر تو بود مگی برای پدر خو انجام میدم، برای مادر یا برای دوستا و رشتہ دارا. خلاصه از اینجا آغاز منی یک طواف یعنی آفت چکر. آفت چکر کی پورا شد یعنی آفتمنه چکرم که ما دیدی مقامی که مثلا نقطه آغاز بود که رسیدی مگه یک دو قدم پیشتر ختم کن، یک دو قدم پیشتر در مقام ابراهیم نزدیک مشنی. اونجا که ختم کردی بعد از این موری پشت مقام ابراهیم، یعنی دایرکت پشت مقام ابراهیم موری در اونجا 2 رکعت نماز میخوانی. 2 رکعت نماز مثل نماز صبح است و نیت چی است؟ 2 رکعت نماز طواف بجا میارم، طواف از عمره مفرده بجا میارم قربتا الی الله. 2 رکعت مثل نماز صبح خواندی. امونجی که نال استاده است طرف دستراست تو یک دروازه است، راه است، کلان راه ایرا مور د کجا طرف صفا و مروه. یک 3 منٹ 4 منٹ کی موری د کوئی صفا میرسی. گفت مالی صرف جایش منده کوئی صفا از صفا تا مروه فاصلش خبری چی قصد است؟ 450 متر. 450 متر از صفا تا مروه است. خبرین ای امی فاصله ای که مثلا بازیان ناب کدن ای فاصله دویمنه نکته زیده کجای خبرین؟ یعنی بین حرم حضرت عباس، ای بین الحرمین از خود زیره حضرت عباس تا زیره امام حسین علیه السلام فاصله ش هم 450 متر است. خب صفا و مروه واقعا یس عجیب است. یعنی بعض اوقات آدم یک عجیب احساسی عجیبی داره که قابل بیان نیست. ممکن است چیمای آدم ده حق مثلا ده حد نباشه که بیتنا امام از خود قربینگر نه، لاقل که است ده هی جایا دیاد چون باشه وقتی که رفتین امام از مو قدم زده، امام اثر قدم زده، تمام ائمه ده اینجی قدم زده. خب بله کوئی صفا استاده مشنی از اینجی استارت میگری نیت مونی که 7 چکر یا 7 رفت و آمد انجام میدم از عمره مفرده قربتا الی الله. از کوی صفا مای تا مروه امیت را موری که اونجی خود چی را داره و یک از جاهایش الکا باید دبل کنی وقتی که رافتن مینگرنی موری از اینجی از صفا دا مروه رسیدی مشنه 1 بس دوباره از مروه مای دا صفا مشنه 2 بس دوباره موری 3 بس 4 5 6 آفتمنه واپس دا مروه رسیدی. اینال آفتمنه که دا مروه رسیدی اینجی چی کار منی؟ چون که عمره مفرده است اینجی فقط تقصیر انجام میدی. تقصیر چی است؟ یا قیچی میگیری الکا خلاصه ریش خور قیچی مونی بسیار معمولی، یا از موی سر اونایی که موی داره از موی سر قیچی مونه یا از ریش کسته قیچی مونه. خب تا اینجی خلاصه عمره مفرده میتونی کسته احرام را چینج کنی ولی کسته نموشنه باید کسته یک چیکار کنی یک طواف دیگه انجام بدی. که نام مزید دیگه طواف چی است؟ از اونجا خلاصه واپس مای منی خانه خدا و یک طواف دیگه انجام میدی. دوباره مای دمونجی که نقطه آغاز بوده جایی که حجر اسود است دمونجی مثلا استاده مشنی نیت منی چی نیت منی که طواف النساء انجام میدم از عمره مفرده برای از خود خو یا برای پدر خو یا برای مادر خو یا برای استاد خو یا برای هر کسی دیگه مثلا انجام میدم قربتا الی الله یا واجب قربتا الی الله. دوباره یک طواف یعنی 7 چکر دیگه انجام میدی و بعد دوباره مای پشت مقام ابراهیم و 2 رکعت نماز طواف النساء میخوانی مثل نماز صبح بری. پس که است یک سعی و مروه یک دفعه 2 دانه طواف، یک طواف د شروع یک طواف د آخری. ای طواف النساء وقتی که شده اگر کسی بوره طواف النساء را انجام نده تا ابد که است خلاصه برای زو زنشی حرامه، برای زن شوهر حرام است. لحاظا یعنی اگر اونا مثلا نزدیک باشن کاری حرامی انجام داده وقتی که این کار را انجام دادی امو 25 چیزی که برای تو حرام شده تمامیشی حلال مشنه. یعنی در یک شوق است عمره مفرده انجام مشنه. برنامه از ما که اونجا بود امیتر بودک چون که روز بسیار گرم بودک و روز که است رفت و آمد قد احرام گسته برای بستم مشکل بود و پیادم گسته بسیار راه دور بودک. چیکار میکردی؟ شاوتیم بعد از مغربه نان خورده خلاصه حرکت میکردی و نماز صبح را منی خانه خدا خوانده واپس میمادی ده هتل.
که انشالله تقریبا وقتی که دوستا اونایی که من موبایل اپشی داشتن اونا میگرفتن یعنی 12 یا 14 کیلومتر در یک شب تو پیاده روی داشتی که هر قدمشی چی است؟ ثواب است. یعنی من کدام ذکر خاص خواندو یا کدام خاص مثلا کس دعا نیست، ولی مستحب است آدم هنگام طواف مختلف دعاها را بخوانه، مستحب است صلوات بخوانه، تلاوت قرآن کنه. قرآن دادیس خو آدم آجکل خو موبایل خواست کن خلاصه آیت های قرآن خوانده برو. مستحب است مثلا اینالی از تمام کسی که منظم بودن حزب الله ولا منظم بودن یا حاجی های ایران منظم بودن که اینا قافله ولا میمدن، اینا دمی طواف که است دعای جوشن کبیر میخواندن، دمی طواف که است اینا دعای کمیل میخواندن، دعای مجیر را میخواندن. این هر چیز خوانده مشنه که خود از خداوند عالم انشالله تمامی دعا مونی که واقعا اونایی که رفته یک لحظه وقتی که تصور مونه باز دل آدم میخواه، بار بار دل آدم میخواه. دیدیم ما زندگانی ائمه اطهار علیهم السلام رو میخوانیم که امام سجاد علیه السلام و تمام امامای ازمو پای پیاده که حج کردن، از اون منطقه که آمدن، چی از مدینه آمده، چی مثلا که از مرو آمدن، از هر جایی که آمدن، یعنی تو 40 حج کردن، 50 حج کردن، 20 حج کردن، دزی عمر شریفی که داشتن ائمه ازمو که انشاءالله از خداوند عالم هم امیر دعا مونیم که پروردگار عالم تمامی ازمور زیارت مکه و مدینه نصیب کنه و تمامی ازمور حج و عمره نصیب کنه و انشاءالله حج مقبوله داشته باشیم. و از خدا امیر دعا مونیم خدایا دزی سفرهای حج زیارت مولا امام عصر علیه السلام نصیب کنه. الله اکبر. بس امی حاجت ها را میگیریم. اونایی که التماس دعا گفتن تمامی را مد نظر میگیریم. موریم در درگاه باب الحوائج حضرت علی اصغر امام حسین علیه السلام. ای مردم دنیا، علی اصغر حسین باب الحوائج است. اگر علی اصغر دستای ریزه ریزه، دستای کوچیک کوچیک داره، اما قسم به خدا کلان کلان کریر از زندگی انسان باز مونه. داستانی که یک بار دیگرم در این مسجد گفتم، بار دیگر خدمت شما عرض منم. وقتی امی خانه که بلی مسجد است جور شدن، چونکه خلاصه سرکاری جور شدن، وقتی که جور شده بود بعضی از افسرها برای از اینکه چی رنگ جور شده برای دیدن آماده بودن. ما هم که تازه از قم آماده این خانه فرش کرده نبوده، ولی ما از قم گسته لباس علی اصغر بسیار زیاد آورده بودی. امروز دیدین در بعضی جایا خلاصه یوم علی اصغر بودن، این نونوها را، این 6 ماهه 2 ماهه را، اینا را لباس علی اصغر تقسیم کرده میدادن. مادرای از اینا چقدر قشنگ سجاو کرده بود. امروز ما هم در بروری داشتی، امروز مجلس یوم علی اصغر داشتی. وقتی اونجا دیدی چقدر مادرها قشنگ سجاو کرده این نونوها را، در پیشانی از اینا سربند علی اصغر. الله اکبر. میخوایم اینی را خدمت شما عرض کنم. وقتی که این آفیسر خلاصه امو محکمهش اماده ای کالاهای علی اصغر دید در یک کنجه گستمی تر اشته بودن و از ما سوال کرد، گفت این لباس علی اصغر است؟ ما گفتم آن لباس علی اصغر است، اما تو خو اهل سنت است، یک دنه اوغان است، تو علی اصغر را از کجا میشناسی؟ مگر خبری چی گفت؟ چرا نموشنم؟ مگر نموشنم و علی اصغر را میشناسی؟ ما هم علی اصغر را میشناسی. ما گفتم چی رنگ تو علی اصغر را میشناسی؟ مگر یک خواهر داشتم، خواهر ما ازدواج شده بود، عروسیشی سالهای سال او اولاد نموشد خانهشی. پیش از این دکتر گی شوهر را علاج مونه، گی زن را علاج مونه، پیش از این دکتر، پیش از او دکتر. مگر چون که ما رفت و آمد خواهر از مقد از این زنای آزره بودن، بعضی سهلی هایش اینا زنای آزره بودن. مگر یکی از روزا یکی از امام بارگاه ها اینا گسه خواهر از ما همیشه پیش از اینا درد دل مکد که ما اولاد ندارم. مگر یوم علی اصغر بود
این سهیلیشی گفت بیا بوری خدا مهربانه، امروز روز علی اصغر است، یادی از علی اصغر منها مشنه. خبر دارین علی اصغر کی است؟ علی اصغر شیرخواره است در میدان کربلا. علی اصغر شیرخواره ای است که گلویش در میدان کربلا بریده شده. خبر دارین علی اصغر از مو باب الهوایج است. مگه این خواهر مرافت دزی مجلس این نونوها را دید قدزی لباس آیشی، مگه خواهر مرا گریه گرفته رافت گهواره حضرت علی اصغر را بغل کده، این قدر داد زده، این قدر داد زده. خبری چی گفته؟ یا علی اصغر ما اولاد میخوایم، یا علی اصغر چطور امکان داره اگرچه ما از کنیزان زهرانیم، اگرچه ما از شیعیان از شمونی هستم، اما این زنان عذر امیر مگه علی اصغر کسر از دروازه خونه امید رایی نمونه. مگه خواهر از ما از این مجلس یک کالای علی اصغر گرفته اماد خانه، مگه یک روز دو روز یک هفته دو هفته یک عجیب حالی داشته خواهر از ما، اما در لطف و دعای علی اصغر خواهر از مرا خداوند عالم فرزند عطا منه که نام از فرزند را مو علی اصغر اشته. مگه آل من تمام رشته دارای از مو، من قبیله از مو تمام خبر است علی اصغر کیه. مو تمامی میدانی علی اصغر باب الهوایج است و حدود 5 دن از لباس ها را برده برای کسانی که علی اصغر را نمیشناسن. اما مو از شما بس می جمله ها را بگم. یا علی اصغر حسین، مورا از کودکی مادرای از مو پدرای از مو خدنامی از تو آشنا کده. امروز که امروز مادرای از مو یوم علی اصغر این اوزادای از خود خوره دزی مجلس ها میاره تا شاید فرزندان از ما در آینده مثل علی اصغر از امام زمان از خود دفاع کنه. یا علی اصغر حسین، تمامی از ما تقاضای حج داره، تقاضای مکه و مدینه داره. مخ یک عمر قد بابای از تو حسین آشنایی، مو از بد به تولد قد خاک کربلا آشنایی. چطور امکان داره مو از دروازه از تو ناامید بورین؟ بس ازاداران امام حسین یک چند جمله ذکر مصیبت. شما میدانین دیگه گفتم این هنر نمایی شمایا چی رنگ حال دل من اینقدر علی اصغر. روز عاشورا وقت حسین زهرا صدای هل من ناصر ینصرنا زده، یک بار نگاه کده طرف نهر القمه صدا زده عباسم کجایی، گاهی نگاه کده طرف کوفه و صدا زده این مسلم ابن عقیل، گاهی صدا زده این هانی ابن عروه، این حبیب ابن مظاهر، این مسلم ابن اوسجه. تنها حسین زهرایا این میدان کربلایا. یک مرتبه خبر میرسه یا حسین جان علی اصغر چوب نمیشنه، این قدر گریه کده، این قدر بیتابی مونه. علی اصغر خود از گهواره در زمین انداخته. شاید میخوای علی اصغر قد از این گریه های خو امیر اعلان کنه بابا جان حسین اگر اون محمد نیا، اگر عباس و اکبر نیا، اما هنوز علی اصغر زنده یا بابا جان حسین. یک بار علی اصغر را در میدان ببر، قسم به خدا یاد حیدر کرار را تازه مولا. بابا جان حسین
چطور امکان داره تمام سرها بالای نیباره اما سر علی اصغر سلامت باشه. الله اکبر. عزاداران امام حسین، امام ای طفل نوزاد را ای شیرخواره را در میدان میاره. امام حسین علی اصغر را بر دستا بلند کرده، خبرین ده کدام جای آورده؟ کربلا رفتین. کربلا نزد حرم امام حسین یک جای لکای مقام علی اصغر، دسی جای علی اصغر را آورده. اما یک مرتبه عمر سعد نانجیب چی گفته؟ هرملا باید گریه علی اصغر ساکت شده. امروز هر کسی از این خاندان در میدان آماده مانند حیدر کرار جلوه کده، باید علی اصغر خاموش شونه. هرمله تیر سه شوبر میگره و گلوی علی اصغر را نشانه گرفته. امی که تیر زده و این تیر پیوست شده در گلوی علی اصغر. دیگه تمام امیدهای حسین. الله اکبر. تا چند لحظه قبل علی اصغر از تشنگی مانند ماهی ترپام شد، اما بعد از تیر سه شعبه همیر لکایی کده. وقتی این تیر پیوست شده علی اصغر حسین از یک گوش تا دیگه گوش زیبا شده. چقدر سخت بر امام حسین، چقدر سخت وقتی علی اکبر از زنده زمین آماده بلند کردن علی اکبر و آوردن علی اکبر تا گنج شهدا زیاد بر حسین سخت نبوده. اما اگر حسین میت علی اصغر را طرف خیمه ها ببرد چرنگ ببرد، کنار خیمه ها آماده علی اصغر ساکت نشسته. دیگه علی اصغر گریه نموله، رباب مادرش بیچین شده. خدایا خیر کنه علی اصغر از موارد میدان شده. خدایا خیر کنه علی اصغر از ما سکوت کنه. یک بار از امام حسین سوال شده یا حسین جان هل سقیت علی الاصغر، آیا علی اصغر سیراب کدی؟ صدا بلند ای اهل حرام، ای رباب یا زینب یا ام کلثوم و یا سکینه، خدا شمار صبر میده. دیگه علی اصغر جزء شهدای کربلایا. انا لله و انا الیه راجعون. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها وأجبنا يا الله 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 يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. خدای تو را قسم بی علی اصغر امام حسین تو را قسم دزی باب الحوایج تمامی از مور زیارت مکه و مدینه نصیب بفرما. خدایا تمامی از مور زیارت کربلا نصیب بفرما. خدایا دزی جمعی از مو هر کسی هر چی حاجت دارن تمامی را حاجت روا بگردان. خدای تو را قسم به محمد و آل محمد تمام بیمارها را ملتمسین دوباره دزی جمعی از ما هر کسی هر چی ناجورن یا ناجور دارن تمامی از نار شفای عاجل و کامل عنایت بفرما. خدایا تمام مسافرین را سفرش به خطر بگردان.
خدای تمام اونهایی که به اولاد است اولاد صالح عطا فرما، جوانای پسی بخت را خوشبختی نصیب بفرما. خدایا جوانای از این جمع، جوانای از ما، جوانای با غیرت، جوانای با حیا، جوانای با ادب، جوانای با تعلیم و تربیت قرار بده. خدایا بزرگای از این جمع از ما را بزرگای با عزت، با وقار، با متانت قرار بده. خدایا خواهرا و مادرای از ما را توفیق پاسداری از چادر زینب کبرا نصیب بفرما. به حق علی اصغر تمام کودکانی که امروز در تمام مجالس شرکت کرده بودند، تمامی از اینا را، این نوزادا را، این کودکانی که در جمع از ما هستند، تمامی از اینا را از یاوران مهدی زهرا قرار بده. خدایا در ظهور امام اصغر علیه السلام تعجیل بفرما. قلب نازنین امام اصغر علیه السلام را از تمامی عزم و راضی و شاد بگردان. داخل برای تمام گذشتگان شهدا، علما، اساتید ذوی الحقوق، گذشتگان از این جمع بانیان خیر. الفاتحه مع الصلوات.